فاعتبروا یا اولی الابصار فاعتبروا از در و دیوار فاعتبروا از در و دیوار. اون لحظه که علی تلاشه زهرا تو شونه ها می سوزه، اون لحظه که علی تنهاشه زهرا تو شونه ها می سوزه. این درس روشن تاریخه، این قصه هر روزه. کی گفته اینا همش اتفاقه، آتیش این فتنه همیشه داغه. کی گفته اینا همش اتفاقه، آتیش این فتنه همیشه داغه. روزه فاطمیه از نفاقه، روزه فاطمیه از نفاقه. واعتصموا به حبل الله، واعتصموا به ولی الله، واعتصموا به ولی الله. یا بنده هستی یا دربندی، یا بنده هستی یا دربندی، آزاده هستی یا آزادی. دیوارو در داره میسوزه، تو معرکه کجا وایسادی؟ اون طرف در همه جا سیاهه، این طرفش حی علی الفلاحه. اون طرف در همه جاش سیاهه، این طرفش حی علی الفلاحه. بی طرفی بزرگترین گناهه، بی طرفی بزرگترین گناهه. فانتظروا ذکر هر روزه، فانتظروا ذکر هر روزه، فانتظروا شیعه پیروزه، فانتظروا شیعه پیروزه. ایمان به وعده حق داریم تا روزی که ورق برگرده، ایمان به وعده حق داریم تا روزی که ورق برگرده. مرز فدک مشخص میشه وقتی امام حق برگرده، وقتی امام حق برگرده. جلوه حق همیشه پرفروغه، باطل اگه دور و برش شلوغه، به خاطر فریبه و دروغه، دروغه. فاعتبروا یا اولی الابصار، فاعتبروا از در و دیوار، فاعتبروا از در و دیوار.